به همه دوستان عزیزان، کسانی که از قبل آشنایی داشتم باشون، کسانی که الان فرصت این هست که باشون دارم آشنا میشم، به هر حال سلام مجدد عرض میکنم و خوش آمد میگم. عنوان برنامه ما وبینار اول، همینطور که یه صفحه امیدوارم ببینین، هست کارفرمایان از چه چیز رزومه شما خوششان نمیآید. خود این تیتر البته تیتری نیست که کارفرما خوششون بیاد، چون خیلی بلنده، چیزای خیلی طولانی رو کارفرما خیلی خوششون نمیاد، ولی امیدوارم که این تیتر واضحی باشه که امروز می‌خوایم درباره چه چیزی صحبت بکنیم. البته حالا پیشتر که بریم واضح‌تر هم خواهد شد. پیشفرض این نشست اینه که شما یه رزومه آماده دارید، حالا نه اینکه خودتون حتما آماده کرده باشید کامل یا ناقص. این نشست بیشتر برای این افراد به درد می‌خوره که شما از قبل یه رزومه دارین، یا از رزومه نویسی اطلاعات اولیه دارین، یا حداقل این فایل PDF ارسالی رو خوندین. این فایل PDF فایلیه که ما همراه یه ایمیلی برای دوستان فرستادیم و خیلی مختصر در واقع در مورد رزومه و کارکرد رزومه، هدف رزومه و مطالبی از این دست و یه سری از بحثی که امروز می‌خوایم بذاره بیشتر در موردش صحبت کنیم پوشش داده. اگر این رو مطالعه نکردین من توصیه میکنم حداقل یه بار سریع نگاه بکنید، ولی به هر حال پیشفرض این بحث اینه که یه اطلاعات اولیه شما دارین. یعنی من نمیخوام اینجا از مقدمه بگم که رزومه چیه، چند بخش داره و مسائلی از این دست. من از همتون خواهش میکنم که یه لحظه این رزومه رو نگاه کنید. یه رزومه تمپلیت، میتونین هم صفحه رو فول پیج کنین که ببینین، چون این ذره رزولوشنش ممکنه پایین باشه. یه لحظه نگاه بکنین و بله، بسیار عالی. خیلی خوب. یه سوالی از من میپرسن که تو این ایام که این عنوان مطرح شد این بود که چرا من با وبینار با یه عنوان منفی شروع کردم. ببین، مدت زمانی که شما الان سپری شد برای اینکه اون رزومه رو ببینین، به طور متوسط مدت زمانیه که یه کارفرما در کانادا به رزومه شما نگاه میکنه. یعنی وقتی شما رزومتون رو میفرستین، این مدت زمان متوسط زمانیه که به رزومه شما نگاه میشه. و البته وقتی میگه متوسط یعنی اینکه خب یه عده شانس دارن که رزومهشون بیشتر دیده میشه، طولانی‌تر دیده میشه، یه عده خیلی بد شانسن، از این زمانی هم که دیدین رزومه کوتاه‌تر دیده میشه. همین توجیه میکنه این استدلال رو که چرا ما باید با یه دید اول منفی بریم سراغ رزومه. چون انتخاب رزومه از طرف کارفرما اولش انتخاب ایجابی نیست، اینو باید توجه داشته باشین. یه پوزیشنی پست میشه، یه پوزیشنه و برای این پوزیشن مثلا 60 نفر اپلای میکنن. اصلا برای کارفرما یا مسئول HR هیومن ریسورس یه مؤسسه اصلا امکان نداره که این بره 60 تا رزومه رو برداره مثلا هر کدوم 10 دقیقه دقیق بخونه. پروسه انتخاب رزومه یه پروسه حذفیه و برای همین هم شما باید حتما اول رزومتون رو استاندارد کنید. یعنی رزومه آماده بکنید که به سرعت حذف نشه و تو این جلسه ما خیلی سریع میخوایم به این نکات بپردازیم. البته توجه داشته باشین من خیلی جاها رو فقط تیتروار پیش میرم، چون برای یه جلسه 1 ساعته واقعا فرصت این نیست که بخوام همینا رو با دیتیل بگم، ولی در پایان این برنامه حالا میگم نکاتی که چجوری اگر کسانی علاقه‌مند بودن اطلاعات بیشتری کسب کنن به چه شکلی میتونن انجام بدن. ولی به هر حال باید توجه داشته باشین که چون هدف اصلی رزومه گرفتن اینترویو، اینو توجه داشته باشین، هدف اصلی رزومه معرفی شما نیست. هدف اصلی رزومه نیست که شما بایوگرافی شغلیتون رو عرضه بکنین. هدف اصلی رزومه اینه که شما بیاین در صف اون کسانی که اون HR یا امپلویر، اون مسئول استخدام، رزومتون رو با دقت بیشتری برای بار دوم میخواد نگاه کنه و برای همین شما در ابتدا باید حتما یه رزومه استاندارد داشته باشین و از اون مهمتر اگه بشه شما باید اصلا رزومتون رو همینجوری نفرستین، باید سعی کنین رزومتون رو بدین یه کسی به کارفرما برسونه یا خودتون مستقیم که میگم منظورم مستقیم حضوری نیست، مستقیما رزومتون رو دست کارفرما یا HR یا یه کسی که با کارفرما یا HR ارتباط داره برسونین. این نکات خیلی مهمیه که من در اولین اپیزودی که پست کردم روی پادکستمون، اگر گوش ندادین توصیه میکنم حتما گوش بدین، درباره روش‌های جستجوی فعال اکتیو، اونجا این توضیحات رو بیشتر دادم.
چرا؟ چون وقتی این اتفاق میفته شما این مدت زمانی که کارفرما رزومتون رو نگاه کنه افزایش میدین. ولی اگه همینطوری در واقع رزومتون رو میفرستین، روی پست میکنین، برای جابی اپلای میکنین آنلاین، خب میرین تو همین کاتگوری که بین 6 تا 11 ثانیه، البته بیشتر آمارا 6 تا 8 ثانیه است. منتها من چون بعضی نتایجم دیدم که این عدد یه ذره بالاتر چیز کردن، گفتم حالا بخوام حرف دقیق تری بزنم میگم 6 تا 11 ثانیه، خیلی فرقی نمیکنه. شما میرین توی اون زمان و توی اون کاتگوری قرار میگیرین و برای همین خیلی مهمه که رزومتون استاندارد باشه که در لحظه اول حذف نشه. خب برای اینکه در لحظه اول حذف نشه شما باید سعی کنین رزومتون هیچ چیز رد فلگی نداشته باشه. بعد تو مرحله بعدی سعی کنین اورنج هم نداشته باشه، تو مرحله بعدی سعی کنین که یلو هم نداشته باشه، یعنی هر چیز اینا. حالا اینا این تعابیر اینا رو البته من ساختم، من جایی ندیدم. اینکه چه چیزی رده، چه چیزی یلوه، چه چیزی اورنج، اینا برمیگرده به یه مقدارش تثبیت شده است، یه مقدارش قطعیه که حالا در ادامه میگیم، ولی یه مقدارش برمیگرده به کاتگوری، به اون فیلدی که شما دارین توش کار میکنین، به کاراکتر، حتی یعنی تیپ امپلویرای توی اون فیلد و نظایر اونها. ممکنه یه چیزی در یه فیلدی اورنج باشه، در یه فیلد دیگه رد باشه. باید توجه داشته باشین که این نوع حرفایی که زده میشه، چه چیزی حالا خیلی خطیره، چه چیزی یه ذره خطرناکه، چی، اینا حاصل به اصطلاح بررسی‌های آماری خیلی زیاده. سایت‌های بزرگ کاریابی مثل ورکوپولیس و اینا مرتب دارن روی اینجور چیزا ریسرچ انجام میدن و این جنرال به شما دیتا میدن، یا شما میایین از یه فردی مثل من که اونجور دیتا، اونجور سرویا رو میخونه، این اطلاعات رو میگیرین که این کارو بکن، این کارو نکن. این معنیش این نیست که حتما در یه فیلد خاص این اتفاق میفته یا حتما یه امپلویر خاصی حتما همینجوری عمل میکنه. ولی این جنرال اگه شما میخواین که در یه موقعیت خطرناکی قرار نگیرین، خب راهش اینه که اون چیزایی که بهتون توصیه میکنن حتما انجام بدین. سعی کنید که رزومتون حتما در بدو امر استاندارد. اولین چیزی که یه رد فلگ خیلی بزرگ در مورد رزومه، بحث نوع رزومه است. اگر شما ریورس کرونولوژیکال رزومتون نباشه، این تاریخچه معکوس نباشه، شانس این که رزومه شما در همون چند ثانیه اول حذف بشه بسیار بسیار میره بالا. چون پژوهش‌های مختلفی روی این چیزا که نشون داده، یا تجارب کسایی که در واقع بنگاه کاریابی و اینا، کاملا اینو نشون داده که کارفرماها از رزومه‌هایی که مدل نوع دیگه‌ای از رزومه هستن، یعنی فانکشنالن یا حتی هایبریدن، از اینجور رزومه هاش سریع پس میزنن و بهشون اصلا نگاه نمیکنن. این یه صفحه‌ای که یه صفحه اینفوگرافیکه که من خیلی سریع انواع این رزومه ها و تفاوت ها و اینکه چه بخشایی دارن و کدوم بخششون مهمه و نظر کارفرما نسبت بهشون چیه و اینا اینجا تو این صفحه آوردم. به هر حال توجه داشته باشین که اگر مجبور نیستین، یعنی تا مجبور نشدین، از رزومه فانکشنال استفاده نکنین. مثلا رزومه فانکشنال بیشترین کارکردش برای کسایی که از های اسکول مستقیم رفتن دانشگاه، درسی هم یعنی غیر از درس خوندن هم کاری نکردن، خب اونا براشون رزومه فانکشنال خوبه. یا محیطی که کارفرما یا اچ آر، مسئول هیومن ریسورس، مسئول منابع انسانی، اصلا برای استخدام اینجور آدما میان. مثلا یه ورکشاپی هست، یه جایی هست توی کالج یا دانشگاه، یه جاب فری هست و اونا میان توی کالج یا دانشگاه. اون کسی که میاد اصلا عمدتاً هدفش، یعنی نگاهش اینه که خب اینا دانشجوان. حالا اگه شما رزومه تاریخچه معکوس استفاده کنین، یعنی رزومه‌ای که بخش ورک هیستوری، بخش تاریخچه شغلی درش اولویت داره، به اون پوشش داده شده و اون بخش اصلی رزومه است و اون در ابتدای رزومه است و اینها، اگر به این شکل بپردازین اون خیلی هم خوشحال میشه. ولی حالا اگه بهش فانکشنال هم بدین، به هر حال چون اومده تو کالج میدونه که خب طبیعیه. ولی اینکه شما دارین برای یه جابی اپلای میکنین همینجوری رزومه فانکشنال بفرستین، احتمال اینکه اصلا نگاش نکنن خیلی زیاده. و در رزومه هایبرید هم همینطوره، خیلی از کارفرماها به رزومه هایبرید هم نگاه نمیکنن. حالا چرا؟ اگر نگاه ما کارفرما محور باشه که همه هدف باید همین باشه، چون حواستون باشه شما رزومه میفرستین که اینترویو بگیرین که چیکار کنین، برین برای یک کارفرما، یعنی برین با یک کارفرمایی صحبت بکنین و اون کارفرما بگین من
فرد مناسبی هستن برای اون چیزی که تو میخوای. خب اینو اگه وقتی میخواین بیان بکنین، خب باید به بهترین شکلی که اون میپسنده این عرضه رو انجام بدین. و کارفرماها بالای 80%شون تحقیقات متعدد نشون داده که رزومه های مدل دیگر رو نمیپسندن و از همون اول سراغش نمیرن، به دو دلیل خیلی عمده. دلیل اول اینه که اون نوع رزومه ها توش میشه یه چیزایی، موارد مشکوکی رو مخفی کرد. مثلا شما مدتی از جاب نداشتین، جابلس بودین، زندان بودین، نمیدونم ماترنیتی بودین، هر چی که بودین، یعنی یه مدتی تو بازار کار نبودین. از طریق رزومه مثل فانکشنال خیلی راحت تر میتونین اینو مخفی کنین تا این رزومه‌ای که توش دارین تاریخچه شغلیتون رو معرفی میکنین، بعد مثلا توش میگین آره من تا 2014 فلان جا بودم، بعد مثلا 2 سال بعد رفتم فلان جا. خب این 2 سال چی شده؟ کجا بودین؟ خیلی واضح این خودشو نشون میده. این خب یه دلیل خیلی عمده ایه که کارفرماها رزومه‌ای که توش تاریخچه شغلی اولویت نداره رو نمیپسندن، میخوان سریع تاریخچه شغلی رو نگاه کنن. مورد دوم این که کارفرماها شما رو استخدام میکنن برای اینکه ببینن به دردشون میخورین یا نه. خب اولین چیز اینه که نگاه کنن ببینن شما چجوری به درد بقیه خوردین، شما در محیط‌های دیگه‌ای که کار کردین چی کار کردین، چه مسئولیتایی رو داشتین، چه فعالیتایی رو انجام دادین. خب اگه رزومه اساسش بر این باشه که یا توش تاریخچه شغلی خیلی بخش کوچیکی باشه یا اصلا وجود نداشته باشه، نه خب تکلیف روشنه دیگه، اصلا به نیاز اونها جواب نمیده. نکته‌ای که خیلی مهمه، من دیدم یه وقته اشتباه، مثلا کسایی که تو ایران رزومه آماده میکنن یا همینجا در حال سراغ کسایی میرن که خیلی آگاهی ندارن و رزومه آماده میکنن، اینه که رزومه تاریخ شغلی وقتی آماده میکنن انقدر قبل از بخش ورک هیستوری اطلاعات اضافه میکنن که یا این ورک هیستوری میره ته صفحه اول یا مواردی من دیدم که میره صفحه دوم. خب ببینید بحث فقط این نیست که شما ورک هیستوری داشته باشین و ورک هیستوری توش مشاغل قبلیتون رو نشون داده باشین، مهم اینه که اون ورک هیستوری اصل رزومه باشه. برای همین اگر شما توی رزومتون عملاً رفته باشه صفحه دوم یا پایین صفحه اول، یعنی این که اصلا اهمیتی نداره، انگار چیزهای دیگه مهمتره. و برای همین باید خیلی دقت کنید که اون اصل و اساس کلیت رزومه باید رزومه ریورس کرونولوژیکال باشه که حالا این تو درس‌ها، تو دوره‌ها، تو آموزش‌های دیگه، اگر آموزش‌های با ما داشتین یا جاهای دیگه داشته باشین، اون اگه درست بهتون آموزش بدن اینا رو همه رو توضیح میدن که این نوع رزومه اصلا ماهیتاً در بخش‌های مختلفش، در نحوه درج اطلاعات تو هر بخشا چجوری، چه مشخصاتی داره که کل رزومه از این نوع باشه، نه اینکه فقط یه بخش ورک هیستوری داشته باشه. مسئله بعدی بحث تعداد صفحات رزومه است. با اینکه تکنولوژی خیلی پیشرفت کرده و بسیار از اچ آر ها و کارفرماها و در گزینش اولیه از دستگاه اتوماتیک برای خوندن رزومه استفاده میکنن که برای اونا خیلی مهم نیست که رزومه 2 صفحه باشه، 3 صفحه باشه یا 5 صفحه باشه. اولا که خیلی وقتا شما نمیدونین که کی داره این رزومه رو میخونه، آدم میخونه یا دستگاه میخونه. و دوم اینکه بالاخره این رزومه باید نهایتاً بره یه آدمی بخونتش. رزومه بالای 2 صفحه اصلا توصیه نمیشه در نورس امریکا خصوصا. حالا در اروپا در بعضی از کشورها هستن که اونا یه ذره نسبت به این تولرنس دارن، رزومه‌های بلندتر هم نگاه میکنن، ولی در نورس امریکا به هیچ وجه رزومتون رو بیش از 2 صفحه نکنین و من توصیه میکنم که سعی کنید هر چی مهم دارید توی یه صفحه اول باشه. اگه بتونید توی یه صفحه باشه که چه بهتر، عالی. اگر نه به صفحه دومی نیازه، صفحه دوم استفاده بکنین، ولی این احتمال هست که صفحه دوم دیده نشه. برای همین بازی که از مواردی که آمار حذف و خیلی میبره بالا اینه که در صفحه اول چه اتفاقی داره میفته. اگر در نیم صفحه اول توی سامری و نمیدونم بخش اسکیلز و اینا شما پر کرده باشین با یه مش اصطلاحات عادی معمولی، تو همه این سرچ گوگل میکنید تمپلیت بده همش هست، من خیلی خوبم، نمیدونم تیم ورکینگم عالیه، تا اینا رو پر کرده باشین، خب شانس این که رزومتون حذف بشه خیلی میره بالا. وقتی رزومه رو شروع میکنیم، اولین بخش به اصطلاح اسم و مشخصات فردیه. این بخش جزو رد فلگان نیست عمدتاً. من ترجیح میدم این بخش رو بذارم جزو مواردی که میتونه اورنج یا حتی یلو باشه. معمولا این نیست. منظورم چیه که این رد نیست؟ معمولا کارفرما اول اینجا رو نمیخونه، میره اول جای دیگر رو میخونه. برای همین شانس این که حالا به خاطر اسم و نمیدونم ایمیل و تلفن و اینا رزومتون حذف بشه کمه.
ولی اگر چشش گرفت و برگشت، اون وقت این اسم و مشخصات و اینا همش میتونه مسئله دار بشه. اسم سبب حذف شما نمیشه، اسم میتونه شانس شما رو در گرفتن، در تماس اینترویو کم کنه. باز متاسفانه یعنی تحقیقات نشون میده که اسامی کوتاه، اسامی که برای بازار کار آشناست، مثلا اسامی که تو نورس امریکا متداوله، اسامی که 4 تا 5 حرفه و اسامی که مرد یا زن بودنش مشخص تره. متاسفانه اینا عملا تو بحث یه وبینار مجزا داریم درباره بحث حقوق بشر و استخدام، اونجا من توضیح میدم. اینا همشون خلاف بحث، یعنی کسی نمیتونه از شما بپرسه جنسیتتون چیه، از کدوم ملیتی، نمیدونم چی. ولی وقتی رو رزومتون اسمتون مثلا محمده، خب کارفرما خب میتونه تشخیص بده شما مسلمونی. بعد این میتونه سبب بشه که مثلا این کارفرمایی که بایاس داره رزومه شما رو حذف کنه. من اصلا اینجا معنی حرفم این نیست که به شما توصیه میکنم که شما اگه اسمتون محمده اسمتون رو ننویسین. من فقط دارم اینجا فعلا دارم توصیف میکنم. الان هیچ توصیه این تو این بخش بحث اسم مشخصات فردی ندارم. تو بحث تعداد صفحات و اینا توصیه داشتم، ولی الان براتون چیزی توصیه نمیکنم، توصیه رو بذارین زمان دیگه. ولی به هر حال طول اسم و اینکه اسم چقدر برای کارفرمای کانادایی شناخته شده است و در کدوم مارکت اصلا داره کار میشه. شما وقتی توی مثلا تورنتو یا حتی مونترال اینا دارین رزومتون رو میفرستین، احتمال اینکه اگه مثلا چه میدونم اسم چینی داشته باشین، البته در مونترال کمتر، اسم عربی داشته باشین و نظایر اونها و افراد بایاس نداشته باشن یا راحت اسمتون رو بخونن، خب بیشتره تا اینکه مثلا در بازار کار مثلا البرتا دارین رزومه میفرستین، مثلا نورس البرتا. برای همین اینا خب باز منطقه به منطقه و با شرایط مختلف فرق میکنه. ایمیل رو من فقط همینجا توصیهم اینه که حتما از ایمیل مناسب استفاده بکنین. ایمیل های شما حواستون باشه دارید به عنوان یه فرد پروفشنال تقاضا میدین. با من تماس بگیر .gmail.com یا قربونتو برم یا جوجو نمیدونم 1 2 3. من همه این ایمیلایی که میگم، حالا نه همیشه این جوجو رو البته دیدم، ببینید اینا ایمیلی که شما ممکنه برای گیم میخواین بازی کنین استفاده بکنین، ولی توی رزومه استفاده اینجور چیزا واقعا نامناسبه. بهترین ایمیلی که اسم و فامیل خود شما توش باشه و اگه اسم و فامیلتون خیلی از ایناست که متداوله و مثلا با جیمیل چیز نیست، حالا به جای اینکه 50 تا عدد جلوش اضافه بکنین، برین با یه سرویسی که اونجا سرویس کمتر شناخته شده تریه، ولی احتمالاً اگه شما اسمتون اونجا بگید کسی دیگه قبلا استفاده نکرده، از اونجور سرویس ها استفاده بکنید. و آدرس و شماره تلفن باز نکاتی است که به هر حال خیلی از کارفرماها علاقه دارن که ببینن، به خاطر اینکه میخوان بدونن که شما آیا الان در همین منطقه اونا هستی. خیلی تلاش دارم که با حجم زیادی از اطلاعات امروز بمباران نکنم شما رو و خیلی سعی میکنم فقط اشاره بکنم و هدفم هم از این اشاره ها این نیست که شما رو نگران کنم. هدفم از این اشاره ها اینه که شما رو به هر حال به این ذهنیت برسونم که خب به هر حال آماده کردن رزومه یه کار جدیه و باید جدی گرفتش و به ابعاد مختلفش توجه کرد، چون شما حواستون باشه که در یک رقابت بزرگ هستی در بازار کار. وقتی وارد میشید در یک رقابت بزرگ هستید. به عنوان مهاجر این رقابت برای شما خیلی شدیدتره، چون در ابتدای هم شبکه نتورکینگ ضعیفی دارین و شما باید با همین ابزارهایی که دستتون هست بیشتر کار کنین. اینجوری نیست که دیگرانی باشن که به شما کمک کنن شما به اونا مراجعه کنین. در ابتدا اینجوری نیست، بعد از چند سال اینجوری میشه، ولی در ابتدا اینجوری نیست. بحث بعدی، حالا فرض میکنیم نوع رزومه و تعداد صفحه الان مسئله ایجاد نکرده، کارفرما چی رو نگاه میکنه؟ یا اگه دستگاه‌های اتوماتیک باشن اینا میرن سراغ چی؟ میرن سراغ محتوای رزومه. محتوای رزومه بسیار بسیار خب اهمیت داره از این نظر و برای همین خطاهای محتوایی است وقتی در رزومه اتفاق میفته، خب اینا تاثیرش خیلی زیاده و میتونه بلافاصله رزومه شما رو حذف کنه. خب چیه این خطاها؟ یکی از این خطاهایی که خیلی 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 من حتی در کسایی که سالهاست در کانادا زندگی میکنن این خطا رو دیدم، نه فقط در میان مهاجرین بلکه در حتی کسایی که در کانادا بزرگ شدن این خطا رو دیدم و اونم اشاره به بدیهیاته. مثلا شما فرض میکنین میگین که
مثلا شما از سال فلان تا فلان من به عنوان مهندس کامپیوتر در شرکت فلان کار کردم. خب چی کار کردی؟ من یه سری سافتور اینستال کردم، ترابل شوتینگ کردم، دستگاه ها رو میدونم کنترل کیفیت فلان پروسه رو چیز کردم. حتی خیلی وقتا اینه که حالا فلان من دارم میگم، این اطلاعات نداره، یعنی میرن مثلا همینطوری نگاه سری میکنن که چه کارهایی کردن، همون کارها رو میان لیست میکنن. ببینید فرض میکنیم به عنوان یه آدمی که تو کتابخونه داره کار میکنه، یه کسی که لایبرریان، حالا من از یه فیلدی که به خاطر آشنایی خیلی چیز میتونم دقیق‌تر بگم، شما بیاین توی چیز بگن که شما چیکار کردین، بگه من یه سری پروگرام اجرا میکنم، افراد وقتی سوال میپرسن من جواب ریدرز ادوایزریشون رو میدم. یعنی سوال ریدرز ادوایزری میان سوال میکنن مثلا چه کتابی برای بچه من خوبه. در یه سری از گروه‌های کتابخونه عضوم و مثلا برای برنامه‌ریزی دراز مدت هم همکاری میکنم، همراهی میکنم، به سوالات مخاطبین جواب میدم. خب شما تعداد خیلی زیادی رزومه در مارکت میبینین که همه اسلوبشون همینه. حالا مسئله چیه؟ مسئله اینه که من کارفرما، خب من الان نشستم و شما اومدین اپلای کردین و شما و 60 نفر دیگه 59 نفر دیگه برای این پوزیشن اپلای کردین. خب من میام خیلی سریع نگاه میکنم، تمام رزومه ها اینجوری رو من بلافاصله میذارم کنار، برای اینکه این رزومه هیچی در مورد اینکه شما واقعا چی کار کردین نمیگه. شما فقط دارین میگین که اگر یک کسی لایبرریان باشه توی لایبرری این کارا رو میکنه، اگر یک کسی مهندس کامپیوتر باشه این کارا رو میکنه. همین. خب اگه غیر از این باشه که عجیبه، که این که من بگم من به عنوان مهندس مثلا نرم افزار ترابل شوتینگ هم میکنم، نمیدونم اینستال هم میکنم، حالا تعدادش اینا یه ذره بیشتر بشه کمتر بشه، ممکنه یه ذره بر خودتون مثلا چیز باشه که خب عجب چیز عالی شد، ولی برای کارفرما چی مهمه؟ این مهمه که شما اینو با یه جزئیات بیشتری بیان کنین که اون بتونه بفهمه واقعا شما دارید چی کار میکنید. مثلا یه لایبرری یعنی پروگرام اجرا کرده، چه پروگرامایی اجرا کرده، تو حوزه کودکان بوده، بزرگسالا بوده، فلان بوده. اگه کودکان بوده حتی به اسم یکی دو تا از پروگرام‌ها اشکال نداره آدم اشاره کنه یا به اون کاراکتر پروگرام اشاره کنه. میدونین یعنی همه اینا سبب میشه. ببینید بخش اول در انتخاب رزومه حذفیه، شما یه سری که این خطاها رو داشته باشین حذف میشین. بخش بعدی ایجابیه. یکی از چیزهای مهمه در انتخاب ایجابی یعنی اینکه شما جزو اون 5 6 نفر نهایی باشین که برای اینترویو دعوت میشین، اینه که کارفرما بر اساس ورک هیستوری شما مثلا بتونه تشخیص بده که آیا شما مناسب اون کار خودش هستین یا نه. مثلا در همین مثال لایبرری فرض کنید کتابخونه میخواد یه سری برنامه برای بچه‌ها اجرا کنه. حالا اگر یه کسی توی اون 60 تا درخواستی که داده شده مثلا 10 نفرشون کاری که کردن با دیتیل بیشتری توضیح داده باشن، مثلا گفته باشن ما در یه 3 ماه 5 تا پروگرام برای بچه‌ها مثلا برگزار کردیم مثلا با پاپت، خب اون کارفرما میتونه حالا تشخیص من پلنم اینه که در سال آینده یه سری پروگرام برگزار کنم برای بچه‌ها که از این ابزار استفاده بشه، این فرد مناسبیه. حداقل اینی که شما یه ذره چشمشو میگیرین تو اون پروسه حذف نمیافتین. ولی اگر فقط به تکرار بدیهیات بپردازین خب حذف میشین. نکته دومی که خیلی مهمه کلمات کلیدیه. کلمات کلیدی که عموما هم از جاب پستینگ استفاده میشه خیلی مهمه که تو رزومه شما باشه، برای اینکه اونا آی کچینگه، اونا چیزیه که چشم کارفرما اول میگیره. کارفرما میگه آشنایی با این سافتورها رو میخوام، با این مکانیزما رو میخوام، با این دیتابیس ها رو میخوام، با این، حالا هر کی بسته به مدل کاری که داره این مثالای مختلف میزنه. حالا اگه شما تو رزومتون به اون اسامی اشاره کرده باشین در اون 6 تا 10 ثانیه که رزومه شما داره دیده میشه، اون سریع چشمگیر میشه و فرد میبینه اونو. یا اگه دستگاهی باشه که داره میخونه عموما بر اساس کلمات کلیدی ست شده. اگه کلمات کلیدی نداشته باشین باز به احتمال زیاد شما در همون 6 تا 10 ثانیه حذف میشین. خطاهای املایی و انشایی مخصوصا اونایی که خیلی بارزن یکی از اون مواردی هستن که رزومه شما رو حذف میکنه و جزو رد فلگان مخصوصا برای پوزیشن‌های مهمتر. حالا شما برای پوزیشن سیزنال فصلی توی نمیدونم توی فست فود اپلای کرده باشین شاید اینقدر مهم نباشه، ولی یه مقدار جابتون اگه میدیوم به بالا باشه خطاهای املایی انشایی حتما رزومه شما رو حذف میکنه. توجیهش هم خیلی خیلی ساده است. کارفرما میگه که اگر این فرد برای این ابزار به این مهمی
که تنها وسیله ارتباط با منه اینقدر وقت نذاشته که بره این 4 تا کلمه رو درستش رو پیدا کنه یا این خطای انشایی رو مرتکب نشه. حالا اگه اون کار اصلا یه کاری باشه که ماهیتش به توان رایتینگ بالا نیاز داشته باشه که اصلا هیچ فاجعه است، ولی به صورت کلی اینو به خودش میگه این آدم برای این ابزار که اینقدر مهمه برای من فرستاده و تنها شانسش بوده که من دعوتش کنم به اینترویو انقدر وقت نذاشته، پس دیگه برای بقیه کارا چقدر وقت میذاره. فقدان آمار و اطلاعات محاسبه پذیری باز پارامتر خیلی مهمیه و گپ های شغلی رو هم که من اشاره کردم. بعد از بحث خطاهای محتوایی، خطاهای شکلی خیلی مهم هستن. این که حالا میگم بعدش نه لزوما بعد مرتبه‌ای، بعد زمانی لزوما نیست. مثلا اگه شما مشکل فونت داشته باشین، شما توجه داشته باشین الان 6 نسل تو بازار کار نورس امریکا در پوزیشنی هستن که در استخدام تاثیر دارن. 6 جنریشن، یعنی از افراد از مثلا 22 ساله تا افراد مثلا 70 خورده ساله. مثلا میگه من میخوام رزومه‌مو یه صفحه‌ای کنم یا 2 صفحه بکنم، هی بردارم فونتش رو ریز کنم. خب خوانایی این بره پایین، هی مطلب بیارین تو یه صفحه، هی اضافه کنین یا اضافه کنین. اینا خب سبب میشه که چی بشه؟ خوانایی رزومه کاهش پیدا میکنه و خوانایی رزومه که کاهش پیدا کنه جزو اون مواردی که اصلا به 6 ثانیه نمیکشه. یعنی اون رزومه‌ای که من اول بهتون نشون دادم دیدین یه ذره بلور بود، اونو یه کارفرما هم که نگاه بکنه همون ثانیه اول میذاره کنار. برای همین خوانایی بحث رزومه خیلی مهمه از همه نظر، فونت و سایز و کاربرد رنگ و اینا خیلی مهمه تو رزومه اگر میخواید بفرستید احتمال میدید پرینت میشه اصلا رنگ استفاده نکنید یا رنگایی باشه که خیلی با هم تضاد داشته باشن، رنگا که اگه پرینت میشه هم خوانا باشه. خیلی بحث خوانایی من روی همین کورسی که برای بحث رزومه نویسی دارم یه بحث مفصل در مورد خوانایی توضیح دادم چون ابعاد مختلفی داره. مثلا اگه شما فایل ورد دارین و این فایل وردتون رو دارین میفرستین، کارفرما چون باید پول بده برای همین یه کارفرمای ممکنه هنوز ورژن 2003 1997 نمیدونم این چیزا داشته باشه، برای همین شما با 2016 و ورژن 2019 و اینا مثلا میفرستین براش، فونت هم رفتین یه فونت فنسیه نمیدونم قلم فلان انتخاب کردین، بعد اون باز میکنه همه چی به هم میریزه. جدول درست کردین، جدول از صفحه اول میره صفحه دوم. خب اینا چیزایی است که همشون تو بحثای مشکلات شکلی میتونه تاثیر بذاره. ساختارهای موازی بحث بسیار مهمیه. من چون تو اون داکیومنتایی که حالا قبلا شیر کردیم یه کمی اشاره کردم که مثلا تو سابقه شغلی چجوری باید عبارت‌ها رو بیان کنیم، اینجا فقط مثال میزنم. مثلا شما ببینید وقتی دارید سابقه شغلیتون رو بیان میکنید همیشه یه اکشن ورد دارید در ابتدا، میگیم فلان کار رو کردم، مثلا این مسئولیت رو داشتم. خب این اکشن وردها عمدتاً باید زمان گذشته باشن. اگر شما این پارالل استراکچر رو رعایت نکنید، یعنی یه اکشن ورد رو زمان حال بذارید، یه دونه زمان گذشته بذارید، یه دونه آینجی فرم رو بذارید و مواردی از این دست، خب اینا جزء چیزاییه که جزء خطاهای خیلی ساده به اصطلاح پارالل استراکچر. منتها پارالل استراکچر شکل‌های دیگه داره، پیچیده‌تر داره، ادوانس‌تر داره که باز میگم توی اون موارد دیگه اونجا با توضیحات بیشتری بیان شده توی این دوره‌ها و اینا. من الان فقط اینجا میخوام بهتون یه تذکر بدم. اصلا کلا کانسیستنسی جزء چیزایی که عدم رعایتش یعنی چی؟ یعنی کانسیستنسی اگه یادم بیاد یعنی چی به فارسی؟ استمرار شاید از همه بهتره. استمرار. ببینید مثلا اگر شما در شکلی که تاریخ چیزا رو میذارید استمرار نداشته باشید، اگر در فونت هایی که در یه بخش استفاده میکنید استمرار، اینایی که من میگم همه رو دیدم مثلا افراد یه جمله با فونت تایمز نیو رومن بوده، بعد عین همون مثلا عبارت رو جای دیگه رفتن کپی پیست کردن اومدن ایریل شده. یعنی این در این چیزای به این سادگی شما ببینین اگر شما استمرار نداشته باشین تا اینکه کل موارد وقتی کل رزومه رو نگاه میکنین، مثلا نوعی که سکشنات چیده شده، مثلا این که فرض کنید شما اسم تایتل هر بخش رو گذاشتین با یه فونت، یه سایز، یه مدل باشه، اگه زیرش خط، باز همه اینا رو من دیدم. مثلا یکی براتون رزومه‌تون رو درست کرده، شما زیر تایتل اون بخش مثلا ورک هیستوری یه دونه خط گذاشته، بعد شما حالا اومدین بعد از یه مدتی 6 ماه بعد میخواید خودتون رزومه رو دستکاری کنید، بعد یه بخشی میخواید اضافه کنید ولی نمیدونید چه جوری میشه خط اضافه کرد، کپی پیست میکنید، فلان میکنید، آخر بی خیال میشید، خط رو نمیذارید.
خب اینا همه چیزایی که در اون شکل وقتی من رزومه رو دارم باز میکنم، وقتی این ساختار موازی رعایت نشده خب به مشکل میخورم. عکس یه بحث بسیار مهمه. من به زودی فکر کنم ظرف یک هفته، چون تو جزء لیست مقالاتم هست، یه پستی روی سایت میذارم، حتما توصیه میکنم رو بخونید درباره اینکه عکس اضافه بکنیم یا نکنیم، رزومه اینفورماتیک بفرستیم یا نفرستیم. یه سرفصل اصلا جداگانه میخواد. رزومه اینفورماتیک نمیدونم چقدر دوستان آشنان، یعنی رزومه‌ای که اصل و اساس همه چیزش بر اساس گراف و تصویر و ایناست. یه بحث خیلی مهمه. من فعلا چیزی تونم سریع تو الان بگم، نه خیلی کانزرواتیو باشین، همون چیزی که ترادیشنال به صورت سنتی عمل میشه انجام بدید. تا کارفرمایی رو نمیشناسید، تا نمیدونید که برخوردش نسبت به رزومه، نسبت به کاربرد رنگ، نسبت به رزومه اینفورماتیک، نمیدونم اینا چیه، تا اینجور چیزا رو نمیدونید از ارسال این نوع رزومه‌های متفاوت خودداری کنید، یا اینکه حداقل اونا رو با رزومه‌های سنتی بفرستید. در مورد عکس الان در سالهای اخیر به خاطر تاثیر اطلاع لینکدین یه تغییراتی وجود اومده. بعضی از رزومه ها دارن دیگه عکس رو اضافه میکنن. به صورت سنتی در نورس امریکا عکس اضافه نمیشه، مخصوصا که عکس میتونه منجر به موارد حقوق بشری بشه. مثلا اینکه بر اساس عکس اگر کسی بایاس داشته باشه نسبت به اینکه شما حجاب استفاده میکنین یا نمیکنین، مثلا شما رو دعوت نکنه، یا مثلا شما سفید پوست هستید یا سیاه پوست هستید یا هرچی، به خاطر همین کاربرد عکس اصولا توصیه نمیشه، چون میتونه موارد این چنینی رو افزایش بده. ولی در سالهای اخیر به خاطر بحث تاثیر لینکدین این اضافه شده. من در اون مقاله‌ای که الان دارم قولش رو بهتون میدم و توی لیستم هست اونو مفصل توضیح دادم. ناهماهنگی چه بحثیه؟ ناهماهنگی این بحثه که در واقع همینطور که توضیح دادم اطلاعاتی که کارفرما از رزومه شما میگیره با اطلاعاتی که از منابع شما میگیره هماهنگ نباشه. و خب این جزء مواردیه که در واقع توی لول بعد اتفاق میفته. یعنی تو لول بعد که در واقع شما قراره حالا انتخاب بشین جزء کسایی که برای اینترویو دعوت بشین یا نه، عدم هماهنگی هم میتونه اشکال مختلفی باشه. میتونه به خاطر این باشه که اطلاعات رزومه شما با منابع دیگه نمیخونه. شما تو رزومتون گفتین من در سال فلان از دانشگاه پلی‌تکنیک فارغ التحصیل شدم، صفحه فیسبوک شما میگه 10 سال زودتر فارغ التحصیل شدید، صفحه لینکدین شما میگه 5 سال زودتر فارغ التحصیل شدید. خیلی وقت ما خیلی از این پروفایل‌ها رو که درست می‌کنیم مثلا کیر نمی‌کنیم، همینجوری چیزی می‌نویسیم میره. خب این چیزا تاثیر میذاره. یا ناهماهنگی که بین اطلاعاتی که شما دادین با اطلاعات رفرنس‌ها. البته عمدتاً کارفرماها با رفرنس ها بعد از اینترویو تماس میگیرن، ولی هست مواردی که افراد با رفرنس ها قبل تماس میگیرن، یا افرادی قبل از اینکه شما رو به اینترویو دعوت بکنن، مثلا فرض کنید شما برای یه دپارتمان دیگه تقاضا دادین، رئیس اون دپارتمان شما رو نمیشناسه، با رئیس دپارتمانی که شما با شما کار کرده تماس میگیره. ناهماهنگی بین اطلاعاتی که شما در رزومتون میدید و اون نوع اطلاعات، حالا اینکه میگم توی بازار کار برای بعضی از فیلدها خیلی کوچیکه، ممکنه مثلا شما گفتید من در کمپانی فلان کار کردم و رزومه فرستادیم برای کمپانی بی، کمپانی بی مدیرش با کمپانی ای کاملا آشناست و قبل از اینکه شما رو دعوت بکنه برای اینترویو زنگ میزنه و از اون میپرسه و میبینه که بین اون حرفی که شما تو رزومه زدین با حرفی که اون داره میزنه هماهنگی هست. از همگی خیلی خیلی سپاسگزارم و باز هم تشکر میکنم از اینکه وقتتون رو در اختیار من قرار دادید و امیدوارم که این برنامه براتون مفید بوده باشه و من وقت شما رو تلف نکرده باشم. به امید خدا